صل على محمد وآل محمد عجل فرجهم واهلك أعداءهم واحشرنا معهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ابن الحسن يا ابن الحسن گل وصال تو بر شاخات جوان زده رسید بوی خوشی بر مشام منتظران شب 13 ماه رجب شب ولادت علی مرتضی اومد مقابل خانه کعبه ایستاد فاطمه بنت اسد درد مخاض گرفت آخرین لحظات عقل و سپری میکنه اومده مقابل کعبه ایستاده تو خونه خدا اشک میریزه ناله میزنه و با خدا راز و نیاز میکنه الهی ذکر یارب یاربم باشد به لب تا که زندوه من بیدل بنالد مرغ شب تا که دلم آمد به جان سوز و گداز و تاب و تب تا که اثر بخشا تو آهم را بغل بگشا پناهم را ببین برق نگاهم را به من بنمای راهم را طریقی را که بنمایی تو پیروزیست پایانش خدای من به مولودی که اندر بطن من گوید سخن با من به آه عافیت سوزی که یا او میکشد یا من مرا از سیلش گریدگان نفسم تر دامن که من آتش به جان هستم گهی هوشیار گه مستم در صاف تو دل بستم بگیر از مرحمت دستم
که درد از پا مرا افکند و لطف توست درمانش. یه وقتی دیوار کعبه شکافته شد، داخل کعبه شد شکاف بم آمد. 3 روز خانه کعبه بود، هرچه کلید انداختن در باز کنن باز نشد. بعد 3 روز شکاف دیوار باز شد. یه وقت دیدن فاطمه بنت اسد با یه ماه پاره رو دستش تو بغلش بیرون اومد. سروش از دل گفته کعبه یک رنگوش جان بگشار، به استقبال دورن چون صدف باغوش جان بگشار، که نور نور می آید کلیم تو می آید، به شوق و شور می آید، ز راه دور می آید، که او جانان من می باشد و آمد به لب جانش. هلال برونهی از مشرق بیت الحرام آمد، کلیم الله کلام آمد، خلیل الله مرام آمد. سخن کوتاه کن باب الکرم باب الکرام آمد، فروغی منجلی آمد، جمال هر جلی آمد، ولایت را ولی آمد، علی آمد، علی آمد، علی آمد، علی آمد، آمد، علی آمد، علی آمد. ابو طالب مندانه علی رو بغل گرفت، اومد بیابان ابوطه، او هم گرم مناجات با خدا شد. صدا زد خدای فرزندی که با این کیفیت به متا فرمودی، نامشو چی بگذارم؟ یا رب یادم بسق الرجیم والقمر المبتلج المبین، بین لنا من امرک المقضی ماذا تری فی اسم ذی الصدیق. یه وقتی پاره ابر مانندی لنگی از آسمان به زیر آمد، 2 تا بیت روش نوشته شده، جواب ابو طالب داده. به به خص الصواب الولد الذکیر الطاهر المنتجب الذی، دنبال اسمش اومدیم فاسمه من شاخ علی، علی نشتش در من علی
فاسمه من شامخ علي علي يرشد من یه سری دلار و ببرم کربلا و مدبه بخونی یبن الحسن ابو طالب گلدانه نیوه دلش بگره بومد بیابانم حاجتش بود خواستش گرفت خوشحال برگشت گنداقه و میوه دلش رو سالم بغل مادرش داد اما کربلا یه گنداق از خیمه به میدان رفت دیگه دانوش مادر برنگشت علی از ورش بغل گرفت اومد میدان صدا قد یادم من ترمونی اما ترمون کیف یزل الناس اونایی که التماس دارن اونایی که به امید بدید بگیرید دامن علی اصغر هنوز در پشتمان نشده بود عبدالله یه رد ببینه علی تو بغلش بر بالون خدایا به مولود امشب علی مرتضی فرج امام زمانمون برسان خدایا به حق علی اصغر علیه السلام موانع فرج امام زمانمون هرچه هست برطرف فرمان خدایا مهمات دنیا و آخرت هممون با دستای با کفایت امام زمانمون کفایت بفرما